انتقاد مجلس نمایندگان از معرفی وزیران رد صلاحیت شده دفاع و داخله به حیث سرپرست و استقبال شورای عالی صلح از خارج ساختن نام ملا آقا جان معتصم از فهرست سیاه شورای امنیت سازمان ملل متحد. به نام خداوند یکتا و با عرض سلام به برنامه خبری این ساعت ما خوش آمدید. امروز دوشنبه 16 اسد سال 1391 خورشیدی برابر از با 6 آگست سال 2012 میلادی. من فواد امان هستم. مجلس نمایندگان از معرفی وزیران رد صلاحیت شده دفاع و داخله به حیث سرپرست به شدت انتقاد می کند. رئیس مجلس نمایندگان می گوید که تصمیم رئیس جمهور کرزی برای ادامه کار وزیران دفاع و داخله به حیث سرپرست برخلاف توقع این مجلس است. مجلس نمایندگان از رئیس جمهور کرزی می خواهد تا از تصمیم خود صرف نظر کند و نامزد وزیران تازه را برای گرفتن رأی اعتماد به مجلس نمایندگان معرفی نماید. رد صلاحیت وزیران دفاع و داخله توسط مجلس نمایندگان در اعتراض به عملات موشکی پاکستان بر ولایت‌های کنر و نورستان و ترورهای زنجیره‌ای و معرفی دوباره آنها به حیث سرپرست در این وزارت‌ها جنجال‌هایی را میان مجلس نمایندگان و حکومت برانگیخته است. رئیس مجلس نمایندگان ادامه کار وزیران رد صلاحیت شده را خلاف قانون اساسی و قانون سرپرستی دانسته و از رئیس جمهور کرزی می‌خواهد تا با فیصله این مجلس احترام بگذارد. هدایت جلالت ما به محترم مبنی بر ادامه کار وزرای سلب اعتماد شده که در مخالفت صریح با ماده 2 قانون سرپرستی وزرا صادر شده است، خلاف توقع شورای ملی و مردم افغانستان می دانم که در شرایط حساس و جدی مبارزه برای قانونیت و حکومتداری خوب دور از انتظار ملت رنجیده افغانستان می باشد. مجلس نمایندگان تاکید می کند که رد صلاحیت وزیران دفاع و داخله در تقابل با حکومت نبوده و رئیس جمهور باید نامزد وزیران دیگر را به این وزارت ها معرفی کند. از هدایتشان مبنی بر ادامه کار وزرای سلب صلاحیت شده منصرف گردیده، شخصیت های شایسته دیگری را به حیث وزیر دفاع ملی و وزیر امور داخله و منظور کسب رأی اعتماد در اسرع وقت به ولسی جرگه معرفی نمایند. در این حال برخی از اعضای مجلس نمایندگان رئیس جمهور کرزی را متهم به معامله‌گری میکنند. نور ته مصلحت و سراوز خدای دې وکړي چې ټول وزیران د یو قوم سره چې نور دا قوم کوم بازی او دا ډلو ډل بازی او دا امتیاز و امتیازګری نور نو په ریاست جمهوری کې پرېږدي چې توس خلکو ته وسوم امتیاز ورکړي. پیشنهاد میکنم به رئیس جمهور کې لیست روی میز خود تجدید نظر بفرماین. شاید دیگه وزیرای هم باشند که در آینده نزدیک از آدرس پارلمان افغانستان سلب اعتماد شوه و یا هم از جانب محاکم در حیثی از اونا فیصله به عمل بیه. بنان ضرور است بر رئیس جمهور که حداقل بعد از 10 تجدید نظر در لیست و در اطرافیان خود داشته باشه. این انتقاد مجلس نمایندگان در حال مطرح می شود که رئیس جمهور کرزی فیصله نمایندگان را پذیرفته و گفته است که تا زمان معرفی نامزد وزیران تازه وزیران رد صلاحیت شده به کارشان در این وزارت ها ادامه دهند. اما در گذشته وزیران رد صلاحیت شده بیشتر از 1 به حیث سرپرست به کار خود ادامه دادند. از سوی دیگر با سلب اعتماد وزیران امور داخله و دفاع هیچ چالشی در روند انتقال مسئولیت های امنیتی به میان نخواهد آمد. سخنگوی ایساف با تاکید بر این مطلب میگوید که روند انتقال مسئولیت های امنیتی به نیروهای افغان در زمان تعیین شده پایان خواهد یافت. اما شمار از آگاهان نظامی میگویند که ممکن با سلب اعتماد این دو وزیر روند انتقال مسئولیت های امنیتی با برخی مشکلات روبرو گردد. سلب اعتماد وزیران امور داخله و دفاع ملی در 3 روز گذشته واکنش‌هایی را در میان آگاهان به همراه شده است. چنان که برخی از آگاهان میگویند که این تصمیم مجلس نمایندگان در تقابل با حکومت گرفته شده است و چالش‌هایی را بر روند انتقال مسئولیت‌های امنیتی وارد خواهد ساخت.
اقدام اخیر ما فکر میکنم تعداد در تقابل با حکومت اصلا قرار گرفتن که وزرا سلب صلاحیت شدن و تعداد هم در همکاری با حکومت یا وزرا مشخص که کارشان از دیدگاه از اونا مثبت بود. به شکی نیست که در روند انتقال به صورت طبیعی که آدم فکر میکنه طبعا کسایی که تجربه کار داشته باشن و در یک مرحله کار کنار زده شوند ده شکی نیست که به صورت طبیعی آدم تکنیکی فکر میکنه که شاید در مراحل اول مشکلاتی باشه. پارلمان دو پیام داره. یک پیامی که پارلمان بعد از سال هویت خود معلوم کرد، غیرت خود معلوم کرد که میتونه نظر قانون تطبیق قانون بکنه و کسی که باطل است در موردش تصمیم بگیره. یک دوم پیامش به پاکستان بود، به پاکستان، به زمامدارای پاکستانی، به پالیسی میکرای پاکستان، به نظامیگران پاکستان که ما افغانا مستم از تمامیت ارضی کشور خود دفاع کنیم. ما دو وزیرم قربانی داده میتانیم، کل مردم خودم قربانی داده میتانیم، پاکستان حد تا بشناس. اما سخنگوی آیسف تاکید میبرزد که سلب اعتماد وزیران امور داخله و دفاع ملی هیچ مشکلی را در روند انتقال به میان نخواهد آورد و این روند در زمان تعیین شده آن به پایان خواهد رسید. آیسف با دولت افغانستان روابط نزدیک دارد و خواهد داشت. ما نمی خواهیم در مورد این تصمیم مجلس نمایندگان افغانستان چیزی بگوییم. اما امیدوار هستیم که روند انتقال مسئولیت های امنیتی به نیروهای افغانستان در زمان تعیین شده آن تکمیل شود. هیچ گونه نگرانی در این مورد وجود ندارد. آگاهان نظامی تصمیم مجلس نمایندگان را درباره سلب اعتماد وزیران امور داخله و دفاع ملی پیامی برای پاکستان می دانند و تاکید می ورزند که پاکستان باید بداند که افغانستان حاضر است در برابر حمله های موشکی تا هر قربانی را بپذیرد. وزیران امور داخله و دفاع ملی به روز شنبه از سوی مجلس نمایندگان در واکنش به آنچه ناتوانیشان در جلوگیری از حمله های موشکی پاکستان به بخشای شرقی کشور گفته شده است سلب اعتماد شدند. شورای عالی صلح است و نام ملا آقا جان معتصم یکی از رهبران طالبان از فهرست سیاه شورای امنیت سازمان ملل متحد را در جهت گفتگوهای صلح سودمند می‌داند. شورای عالی صلح تاکید می‌کند که تلاش‌ها به هدف حذف نام برخی دیگر از رهبران طالبان که علاقه‌مند به برنامه صلح هستند جریان دارد. از سوی هم شورای عالی صلح می‌گوید که تا 3 روز دیگر رئیس این شورا برای گفتگوهای صلح به پاکستان سفر می‌کند. با دنبال حذف نام ملا آقا جان از فهرست سیاه سازمان ملل متحد، شورای عالی صلح میگوید که اکنون برخی از رهبران طالبان به ویژه ملا آقا جان به حقانیت گفتگوهای صلح پی بردند. شورای عالی صلح حذف ملا آقا جان از فهرست سازمان ملل متحد که اکنون او نیز یکی از اعضای رهبری طالبان به شمار می رود را در گفتگوهای صلح افغانستان سودمند می داند. ما باور داریم که اینا اثر نیک به جا می گذارند و در اعتماد سازی هر دو طرف کمک میرسانن و ما باور دارم که چون اینها درک کردن حقانیت داعیه صلح که شورای عالی صلح پیش میبره. شورای عالی صلح همچنان تاکید میکنند که اگر رهبران دیگر طالبان به گفتگوهای صلح علاقه‌مند باشند، این شورا تلاش خواهد کرد تا نام آنها را نیز از فهرست سیاه سازمان ملل متحد بیرون کرده و زمینه زندگی عادی را برایشان آماده کند. در همین حال وحید مشتکی اکنون با استفاده از اسکایپ با ملا آقا جان معتصم در تماس است. میگوید که ملا آقا جان معتصم جلوگیری از نفوذ کشورهای همسایه، با سازی کامل کشور و تعیین زمان خروج نیروهای خارجی از افغانستان را از پیش‌شرط‌های گفتگوهای خود میداند. من خودم شخصا با او تماسایی که دارم تاکیدش بر این است که بعد از خروج نیروهای خارجی طالبان این مسئله را قبول کردند که باید یک حکومت مورد اتفاق همه جناح ها وجود بیاید و طالبان دیگر انحصار قدرت هم نباید در جستجویش باشند و نیستند و ملا آقا جان گفته که با این مذاکرات زمان نتیجه میده که نیروهای خارجی به صورت کامل تاریخ خروج خود از افغانستان اعلام کنند. اگر آمریکایی ها بخواهند در افغانستان پایگاه داشته باشند در اینجا بمانند، گفتگوهای صلح با حکومت افغانستان هیچ نتیجه ندارد. این در حقیقت همون موقفی که طالبان تاکنون داشتند. از سوی هم شورای عالی صلح میگوید که در آینده نزدیک صلاح الدین ربانی همراه با چند تن از اعضای شورای عالی صلح به هدف گفتگوهای صلح به پاکستان سفر میکند. هیئت شورای عالی صلح تحت ریاست جناب صلاح الدین ربانی، اینها بنا به دعوت رسمی از جانب پاکستان اینها سفر می داشته باشند به اسلام آباد. ما باور دارم که یک آجندای
کاری خوب، یک آجندای پر محتوا خواهند داشت و امیدم به این داریم که وقتی که اینا برمیگردن دست پر برمیگردن. پیش از این مل آقا جان معتصم در گفتگو با رسانه‌های غربی گفته بود که بیم دارد که مل عمر مانند رهبران دیگر تنظیم‌های جهادی از صحنه سیاسی کنار زده شود. به نظر می رسد که در محاسبه های آینده ملا عمر مانند رهبران تنظیمی از صفحه سیاسی افغانستان کنار زده شود. با باور من ما باید دارای حکومت با پایه های وسیع حکومتی که همه احزاب بتوانند در آن نقش داشته باشند باشیم. شاید برخی تندروان در افغانستان و پاکستان نمی خواهند این را بشنوند. طالبان سه تقاضای اساسی دارند: رهایی زندانیان از زندان گوانتانامو و بکرام، حذف نامهایشان از فهرست سیاسی سازمان ملل متحد و دیگر اینکه طالبان به عنوان یک حزب سیاسی شناخته شوند. ملا آقا جان اکنون در ترکیه سرگرم گفتگو در مورد صلح افغانستان است. او در زمان رژیم طالبان در سمت‌های وزارت مالیه، تفتیش عمومی طالبان، در نهادها اصلی ملا عمر کار کرده بود. اخیراً مسئول مالی طالبان و اکنون عضو رهبری یا شورای کویته می باشد. برخی گزارشانشان می دهد که ملا آقا جان معتصم در شب 18 رمضان سال گذشته در شهر کراچی پاکستان دقیقاً یک سال پیش از سوی افراد ناشناس مورد حمله 8 مرمی تفنگچه قرار گرفت. سپس او به افغانستان انتقال داده شد و در بیمارستان سردار محمد داود خان مداوا شد. اخیراً حکومت افغانستان از سازمان ملل متحد خواست تا نام او را از فهرست سیاه سازمان ملل متحد بیرون کند که سازمان ملل متحد با این پیشنهاد حکومت افغانستان موافقت کرد. اتاق تجارت و صنایع می گوید که وجود کمیشنران سبب گسترش فساد در گمرک‌ها شده است. مقام‌ها در این اتاق همچنان می گویند که کمیشنران برای تکمیل کردن اسناد گمرکی بازرگانان و مأموران گمرک رشوه می دهند. اتاق تجارت و صنایع کار کمیشن کاری در گمرک های کشورها را امر عادی می داند. اما می گوید هر پدیده ای که از خارج به افغانستان بیاید پس از زمان آلوده به فساد خواهد شد. رئیس روابط بین المللی اتاق تجارت و صنایع دلیل این کار را در نبود اراده سیاسی حکومت در امر مبارزه با فساد می داند. او به این باور است که وجود کمیشن کاران در گمرک های کشور سبب گسترش فساد و ایجاد مشکلات برای بازرگانان شده است. چون خود صاحب مال تماس مستقیم با مامور نداره، از اینکه چه مقدار پول رشوت داده هم او آگاهی پیدا نمی کنه، فقط به حساب کمیشن کاری که برای از این مسائل نقل قول میکنه پیسه داده میره و این مخصوصا به تاجر متوسط و کوچک یک دردسر شده. اتاق تجارت و صنایع همچنان خبر میدهد که کمیشن کاران به خاطر رونق کارشان موانع قانونی را برای بازرگانان در گمرک ها ایجاد کرده اند تا بازرگانان مجبور به پرداخت پول به آنها شود. او میگوید که بیشتر این کمیشن کاران در یک ساعت تا $250 به دست می آورند. در تمام صورت حسابای شرکت ها که ببینید $200 $250 این چیز حق کمیشن کار است. او باز خودش میگه خب برادر $250 خب رئیس جمهور تنخواه نداره در هر نیم ساعت دیگه چی میکنی؟ بازو میگه که ما مامورین حق میدم کارا که ما زود کردن میکنم داره کارا قانونی است، کارا غیر قانونی است. از سوی دیگر وزارت مالیه میگوید که بازرگانان نباید برای اجرای کار غیر قانونی به کمیشن کاران پول بدهند. با این حال او از مورد پیگرد قرار گرفتن برخی از کمیشن کاران در پیوند به کار غیر قانونی در گمرک برخی ولایت ها نیز خبر میدهد. اینا معرفی شدن و جواز کارشان سلب شده. البته به کمک تجارا و به کمک امی دوستایی که در موجه مراجعه میکنن و به کمک مراجعین است. هرگاه اگر ما دادازی میزنیم که ما مبارزه میکنیم، مبارزه از یک جانب نیست، در مبارزه همه افغان ها سهم دارند. این اظهارات در حال صورت میگیرد که پیش از این انجمن فروشندگان مواد خوراکی کمیشن کاران را به درخواست رشوه از بازرگانان و گسترش فساد در گمرک ها متهم کرده است، اما وزارت مالیه این اداره رد کرده است. اداره عالی مبارزه با فساد اداری از احتمال به تعلیق در نیامدن کار وزیر مالیه نگران است. با گفته رئیس این اداره در صورت ادامه کار آقای زاخلوال بررسی ها درباره قضایای فساد در وزارت مالیه نتایج مطلوب نخواهند داشت. چنانکه به گفته آقای لودین پارسال هم بررسی یک هیئت فرستاده شده اداره عالی مبارزه با فساد به ننگرهار روشن ساخت که نزدیک به 840 میلیون افغانی از پول عایدات گمرک ننگرهار ناپدید است. اما بدتر، یک هیئت فرستاده شده از سوی وزارت مالیه در این حسابها دستکاری کرد. وزارت مالیه همه این اتهامات را رد می کند.
هرچند رئیس اداره عالی مبارزه با فساد اداری از ابهامات در برخی از قراردادها در وزارت مالیه و ناپدید بودن بیش از 100 میلیون افغانی در این وزارت سخن میگوید، اما وزیر مالیه این اتهامات را به شدت رد میکند. این اداره توانمندی تحقیق نداره، اینا صلاحیت تحقیق نداره. تحقیق وظیفه سرانوالی است. اصلا اینا که میگن که ما تحقیق کرده نمیتانیم، هنوزم از وظیفه خود، از مسئولیت خود آگاه نیستن. آقای زاخیلوال چگونگی فرستادن پول را از حسابهای بانکیش به بیرون از کشور قانونی میداند؟ بله، پس از وادارت مولای کدام جرمی نیست. ما پول شخصیم از فامیلا دارم در اونجا و همچنان ببینین امروز ما فامیل مثل آقای لودین شاید نباشه، همشهری ما با ما زندگی میکنه، برادرای ما با ما زندگی میکنه. امروز ما به ثبوت میرسانم که در ارگانهای مختلف همشهریم برادرم کار میکنن، $40,000 ماهی عواید اوناست. اما رئیس اداره عالی مبارزه با فساد اداری به این قضیه از زاویه دیگر مینگرد. وزیر مالیه گفت که ما از تجارت پیدا کنم. وزیر مالیه اگه تجارت میکنه کار وزارت مالیه رو که میکنه. دوم وزیر مالیه گفت که ما از $200,000 به کمپاین رئیس جمهور مصرف کردم. اینو ما قبول نمیکنم، برای اینکه رئیس کمپاین ریاست جمهوری جناب حاجی صاحب دین محمد والی سابقی کابل بودن، اونا از خود حساب جداگانه داشتن. در همین حال آقای لودین از فرستادن پرونده 3 وزیر دیگر حکومت به لوی سارنوالی خبر میدهد که سوی اداره عالی مبارزه با فساد اداری متهم شناخته شدند. 4 نفر گفتم برتون. این 3 نفر دیگه کی ها هستند و چرا درخواست تعلیق شون را نکردن؟ من بر شما بگویم که من این کار کرده نمیتونم، برای این نمیتونم که تعامل همینطور شده اینجا که من نمیفهم منبعی قیزی در کجاست که خودم به ایسی یک شاگرد حقوقی قبول ندارم. شما میتونین هر کس بتا. با گفته رئیس اداره عالی مبارزه با فساد اداری، بررسی ها درباره چگونگی این قراردادها در وزارت مالیه آغاز شده است. از همین رو بر روز یکشنبه به گونه رسمی از رئیس جمهور خواسته است که کار آقای زاخیلوال به تعلیق درآید. اما آقای زاخیلوال میگوید که چنین درخواستی به رئیس جمهور نرسیده است. دهاتان در اعتراض به افزایش میزان آدمربایی ها و جرایم جنایی در ولایت هرات دست به اعتصاب کاری زدند. اعتصاب کنندگان شامل دکتران و اعضای نهادهای جامعه مدنی هستند و برای اعدام عاملان اختطاف ها و مجازات مسئولان امنیتی این ولایت تاکید می ورزند. سرانجام اعتراض ها در ولایت هرات به اعتصاب عمومی انجامید. این شکایت ها پس از ربوده شدن پسر یک تن از دکتران ولایت هرات اوج گرفت. در 6 ماه اول ما بالاتر از تقریبا 15 الی چند نفر اختطاف داشتیم، ولی امسال 6 الی 7 نفر هستند. متاسفانه که بعضی آوازها و کسانی که از این میخواهند بهره‌داری سیاسی بکنند این ارقام را بسیار بلند میبرند، گاهی میگن که در این سال 120 اختطاف شدند، گاهی میگن که در یک هفته اختطاف شدند و امسال از این ارقام را بخاطر مشروع ساختن از این خدمتهای مردم ما این ارقام را چیز میکنند. این اعتصاب از سوی شماری از نهادهای مدنی، اتحادیه دکتران، اصناف و بازرگانان هرات راه اندازی شده است. برخی از این افراد ادارات امنیتی هرات را متهم به سالنگاری در برابر افزایش اختطاف ها در این ولایت می کنند. با این همه اعتصاب کننده ها تاکید دارند تا زمانی که به روند اختطاف ها در ولایت هرات پایان داده نشود به اعتصاب خود ادامه خواهند داد. از سوی همین مجمع قطعنامه صادر کرده و از آن از رئیس جمهور خواسته است تا هیئت بلند رتبه ای از مسئولان امنیتی را به هرات بفرستد تا ناتوانی مسئولان امنیتی هرات را ارزیابی کند. مسئولان امنیتی ولایت هرات میگویند در 5 ماه سال روان خورشیدی نزدیک به 7 تن در ولایت هرات ربوده شدند، اما مجمع مردمی ولایت هرات آمار اختطافات در این ولایت را دو برابر این ارقام میداند. آصف غفوری، تلویزیون 1، هرات. 11 پلیس محلی در ولایت هرات در ولایت هلمند با گروه طالبان پیوستند. مقام های محلی در این ولایت میگویند که این گروه از پلیس محلی ساعت 11 شب گذشته با طالبان پیوستند، اما هنوز علت پیوستن این افراد درست روشن نیست. مقام های محلی میگویند که یک تن به اتهام این رویداد بازداشت شده و بررسی ها از وی در این باره جریان دارد. برنامه خبری این ساعت ما در همین جا به پایان رسید و از توجه و همراهیتان تشکر. خداوند نگهدارتان.